به نام خداوند جان و خرد. همراهان صمیمی ایسنا، دوستداران تاریخ و فرهنگ ایران، خدمتتون سلام و عرض ادب و فروتنی دارم. امیدوارم که لحظات گرم، پرنور و سرشار از شادی و نشاط در انتظارتون باشه. نیاکان ما در شب چله بزرگ که طولانی ترین شب سال تلقی می شد، با درک نجومی بسیار دقیقی نخستین روز دی ماه رو در حقیقت زاد روز خورشید و برآمدن روشنایی و گرما می دونستم و به همین جهت این شب رو با گرد هم آمدن و درآمیختن با حکمت و دانایی و نغمه و نوا به صبح می رسوندن و انتظار دمیدن خورشید رو داشتن. از جمله سنت‌های مردم در شب چله، به جز خوندن شاهنامه فردوسی و بازخوانی فرازهای بلند ادب گرانسنگ فارسی، از جمله حکایاتی از سنایی غزنوی، عطار نیشابوری، غزل‌های شورانگیز شمس مولانا و حکایات مثنوی معنوی، به دیوان لسان الغیب حافظ هم تفعل می زدن و با این کار طلب نیکبختی و سعادت و راهنمایی از روح بلند حافظ می کردن. سنت فال باز کردن در میان مردمان ایران، چه در پیش از اسلام چه در دوران اسلامی، رواج داشته و قرآن هم اون رو تأیید کرده و به عکس با تطیر که به معنی گمان بد بردن و انتظار یک واقعه شوم کشیدن رو میداده مخالفت کرده و همین جهت مردم یکی از سنت‌هاشون در شب چله فال باز کردن با دیوان حافظ بوده که همواره در بیت الفالش دریچه‌ای رو به نور و روشنایی و امید باز می‌کرده و به مردم خبر از رسیدن بهبودی و روزگاری خوش می‌داده. به روال نیاکان معمولا می آمدن و سوره هم و یک سوره کوتاه از قرآن رو نثار روح بلند حافظ می کردن و بعد فال باز می کردن و از او مدد و راهنمایی می خواستن. ما هم در این شب بسیار خوش به سنت پدرانمون این آیین رو به جا میاریم و همراه با شما فالی از حافظ باز میکنیم. نیت کنید سوره حمد و سوره توحید رو بخونیم و اون رو نثار روان مینوی حافظ بزرگ بکنیم و از او مدد بخوایم که با غزلی که باز میکنیم به عنوان فال برای ما روزگاری خوش و امید بخش رو نوید بده. من فال رو بر اساس دیوان حافظ که به سعی و اهتمام استاد بهاءالدین خرمشاهی فراهم شده باز میکنم و امیدوارم که شما هم پس از
نیت و خوندن حمد و سوره با من همراه بشید و فال خوشی رو داشته باشید. چرا نه در پی عزم دیار خود باشم؟ چرا نه خاک سر کوی یار خود باشم؟ غم غریبی و غربت چو بر نمی تابم، به شهر خود روم و شهریار خود باشم. ز محرمان سراپرده وصال شوم، ز بندگان خداوندگار خود باشم. چو کار عمر نپیداست، باری آن اولی که روز واقعه پیش نگار خود باشم. ز دست بخت گرانخواب و کار بی سامان، گرم بود گله‌ای رازدار خود باشم. همیشه پیشه من عاشقی و رندی بود، دگر بکوشم و مشغول کار خود باشم. بود که لطف ازل رهنمون شود حافظ، بود که لطف ازل رهنمون شود حافظ، وگرنه تا به ابد شرمسار خود باشم. امیدوارم که همواره در پناه لطف ازل باشی و از محرمان سراپرده وصال و از بندگان خداوندگار خود. شب بر شما خوش، شب یلدای سرشار از شادی و شور و تندرستی داشته باشید.